سلام دوستان مهربونم. امیدوارم هر جا که هستین دلهاتون آروم و لبهاتون پر از لبخند باشه. امشب میخوام شما رو به سفری ببرم، سفری به دل قصری با شکوه، جایی که صدای خنده کودکی تازه متولد شده دیوارهای سنگی و کهن اون رو زنده کرده. اما در پس این شادی سرنوشتی عجیب و اتفاقی باور نکردنی کمین کرده. بیایید چشمهاتون رو به روزمرگی های دنیای امروزی ببندین و خودتون رو در میون کوچه های شلوغ یک شهر قدیمی تصور کنید. جایی که مردم با شور و شعف از تولد فرزند پادشاه سخن میگن. صدای ساز و دهل، بوی نون تازه از دکان نانوایی و رنگارنگی بازار همه در کنار هم جشن زندگی رو روایت میکنه. ولی چه کسی میدونه گاهی تقدیر در لحظه ای که همه چیز آروم به نظر میرسه مسیر قصه رو عوض میکنه. پس با من بمونید تا در این شب راز بزرگی که پشت درهای بسته قصر پنهان شده با هم کشفش کنیم. من سودابه هستم و خوشحالم که همراه شما هستم. نهمین داستان، داستان ضرب المثل یک صبر کن و هزار افسوس مخور. سالها پیش در دل سرزمینی پهناور پادشاهی زندگی می کرد. پادشاهی که هر چه بخواین داشت، کاخی بزرگ و با شکوه، گنجینه هایی پر از طلا و جواهر، مردمی که دوستش داشتن و از اون راضی بودن. اما در دلش یک حسرت بزرگ لونه کرده بود. سالها از ازدواجش می‌گذشت و هنوز فرزندی نداشت. با این حال پادشاه مردی عادل و مهربان بود. هر روز صبح پیش از طلوع خورشید از خواب برمیخاست، میان مردم میرفت، گله و شکایتشون رو میشنید و دستور میداد حق به حقدار برسه. مردم کشور از صمیم قلب اونو دوست داشتن و برای همین شب و روز دست به دعا برمی داشتن و از خدای مهربان می خواستن که به اون فرزندی عطا کنه و دلش رو شاد کنه. سالها گذشت و یک روز دعای مردم مستجاب شد. صبحی بود پر نور، نسیمی ملایم پرده های کاخ رو تکون میداد که خبر رسید ملکه پسری به دنیا آورده. شادی چون موجی در شهر میپیچید. مردم جشن گرفتند، بازارها رو آذین بستند، طبل و دهل در کوچه ها به صدا در اومد. پادشاه و همسرش که سالها چشم به راه مونده بودن حالا اشک شوق میریختن و به صورت کوچیک و معصوم پسرشون خیره میشدند. اما در تمام اون سالهایی که پادشاه فرزندی نداشت، همدم تنهاییش حیوان کوچک و زیبایی بود. یک راسو چشمانی درخشان و هوشیار داشت. بازیگوش بود و شیرین. پادشاه اونو خیلی دوست داشت. با اومدن نوزاد راسو همچنان در کاخ موند و گاهی کنار گهواره کودک می نشست. دایه ها و خدمتکاران مخصوص شبانه روز از کودک مراقبت می کردن. تا اینکه یک روز ظهر آفتاب گرم تابستانی بر باغ کاخ میتابید.
فواره ها آرام می جوشیدند. نسیمی سبک از میان درختان می گذشت. دایه ها که از بازی دادن کودک خسته شده بودند اون رو در گهواره خوابوندن و از اتاق خارج شدند. اما همون لحظه خطری در کمین بود. از میون بوته‌های باغ ماری بزرگ و سیاه خزید و خزید. چشمانش مثل دو چراغ می درخشید. زبان دود مانندش به بیرون می اومد. بی صدا از پنجره بالا رفت و وارد اتاق کودک شد. گهواره آروم تکون می خورد و نوزاد بی خبر از همه جا در خواب ناز بود. راسو که همون نزدیکی بود ناگهان مار رو دید. چشمانش گرد شد، نفسش تند و بیدرنگ مثل تیر خودش رو روی مار انداخت. نبردی سخت آغاز شد. مار بدنش رو پیچ و تاب میداد. راسو با دندانهای تیزش به اون چنگ میزد. صدای ضربه ها و نفس زدن هاشون در اتاق پیچید. مار سعی کرد خودش رو به گهواره برسونه، اما راسو کمرش رو گرفت و به دیوار میکوبید و لحظاتی بعد مار بی جان بر زمین افتاد. راسو نفس زنان با پوزه خونالود کنار گهواره ایستاده بود. همون موقع یکی از خدمتکاران وارد شد. چشمش که به دهان خونین راسو افتاد رنگش پرید و فریاد زد: وای خدای من، راسو بچه رو خورد. فریاد کاخ رو پر کرد. دایه ها و سربازان هراسان به اتاق دویدند و بدون آنکه پرسشی کنند باور کردند. خبر به پادشاه رسید. او با چهره‌ای برافروخته و قلبی پر از خشم شمشیرش رو کشید. بی آنکه حتی نگاهی به گهواره بیاندازد با یک ضربه راسوی وفادار را کشت و بعد با چشمانی اشک‌آلود به گهواره نزدیک شد. اما چه دید؟ نوزاد زنده بود، لبخند میزد و کنارش پیکر تکه تکه مار بزرگ افتاده بود. سکوتی سنگین همه جا را فرا گرفت. همه فهمیدند که راسو نه تنها آسیبی به کودک نزده بلکه جانش رو فدای کودک کرده. پادشاه با قلبی شکسته بر زمین نشست و به بدن بیجان دوست وفادارش خیره موند. اما دیگه دیر شده بود. از آن روز هر وقت پادشاه به یاد راسو می افتاد آهی عمیق می کشید و با صدایی بغض‌آلود می گفت: یک صبر کن و 1000 افسوس مخور. بله عزیزانم، حتما در زندگی تک تک ما زمانهایی پیش اومده که از انجام کاری پشیمون شدیم ولی راه برگشتی نداشتیم. این داستان نشون میده برای انجام هر کاری اول باید بررسی کنیم و درست و غلط بودن اون رو بسنجیم و بعد اقدام کنیم و در خشم و عصبانیت کاری رو انجام ندیم، چرا که خیلی اوقات برگشتی در کار نیست و پشیمانی سودی نداره. پس یک صبر کن و 1000 افسوس مخور. خب دیگه عزیزانم، وقت این رسیده که استراحت کنید و برای روزی دیگه آماده بشین. چشمان زیباتون رو ببندین و با دلی آرام به یک کوهستان زیبا با نسیمی روح نواز فکر کنید و آسوده بخوابید. تو ویدیو بعدی منتظر نگاه گرم و پرمهرتون هستم. تا
تا داستانی دیگه، تنتون سالم، شبتون آروم و دلتون خوش.